چونین گو پیغمبری رازگار ز گهواره تا گر دانش بجای همین شعر ما گرفتیم اما مثلا که گهواره تا گر دانش بجای من نمیشیم انا در همین 65 سالگیم حواسم کرد در فروغ سوب دانایی اشتراک کردم. من سلیمان و فاطمه نفقر از ناحیه درواز میخوام در همین فروغ سوب دانایی اشتراک کنم. من نمینیت سی ادبیات معاصر آمادگیم شعر ساز نقض السلام بر فرهنگ و زیا بهترین انسان بانو آشنا حق تلاش و حق سخن چون آریان رهنوردانی ره نیک خدا فروغ صبح دانایی صدا داد و ما از امر پیشوا ما ندا داد شده بوده ما در خواب غفلت و تاجیکان چون پیشوا خدا داد ما ز دروازی گلفشان آمدیم از دیاری مومین و بحرین غزلخان آمدیم در بغل شاهنامه و مثنوی معنوی بحری بیدار کردن تاجیک دوران آمد. امی فروغ صوب دانایی کمپیرام و اسپیدارانی به وجه در آورست ما در امی سین 65 سالگی ما خواستیم که در امی فروغ صوب دانایی اشتراک کنیم. هدر میزد نشسته نزد فرزند ورق زرین کتابی همت و پند به میخوام درسی در جوانی سراسر داستان قهرمانی گهی از مردی فرهاد میگو گهی از خسروی بیداد میگو گهی از زخاک ماران داستانه گهی از زهری جنگ آهنگر بیانه گهی از وجدانی لیلی گوهرکار گهی از فریاد مظلومی جگرچاک و فرزندش پدر میگفت تکرار کین پندی مرا در گوش خود دار در این دنیا هر آن چیزی که دیدم هر آن چیزی که از مردم شنیدم من از عشق زنجیر بودم فشار خلق به تدبیر بودم شرف چیزی تجاوز ناپذیر است هر آن کس که شرف دارد کبیر است مقدس باشد کس که شرف را ندیند جبر ظلمی ناخلق را برای وقت خندانی چنین روز نمودم جنگ و خصم جهان سوز و دستم بود تیغ پرتیزانی درخشان چون چراغ زندگانی دیاری که درای توز خندان تو را باغی که می باشد گلستان زمینی که در آن پا می‌گذاری و آن تو مهدی به اندازه داری پر از خونهای سرخ و سیاهم و جنگی به امان ما گواهم تو آزادی بگذر جانم تو آزاد تو را موی سعادت بار بگشا شعرها کتاب خونیم نوستم همه جمعونم بخو گراوه در پیشم کتاب در پیشم میخونم وقتی فروغ همه چی را دیدم فروغ صوب دانایی دیدم خیلی گفتن های خرش جامعه هم اشتراک میکنن هوسمند شیم بعد گفتم همین شعرهای همین طلبا میخوام شب دوم میرم اشتراک در فروغ صوب دانایی حیفم بوته هزار حیفم بوته مسقال جوی دل من نبامیت مسقال جوی قاق شوی در پشته شاهوار گمچکله نبامیت همسرم دایرکتور مکتب دولت خان گفت که رفته از ناحیه گفته است که خیلی سنی من کمپیر 65 ساله میخواد اشتراک کنم خیلی از بیارش اشتراک کنم در عبدالسلام دهاتی دو سه روزه شدم مهمان درواز نمودم سیر هر بستانی درواز و دل همچون بهاران سیقلم داد تماشاگاه کوهستانی درواز و یک سو برف و یک سو پخته گیلاس عجب فصل است تابستانی درواز شکفتر مثل روی دخترانش چمنهای انارستانی درواز بخوان حافظ دروازه غزلها ز جوش دل در این دوران درواز مثال چپرک پشرک گریزد ز تیغ بیدق تاجدار دنواز اگر دشمن رسد قبرش بیابند ز قهر پنج پرتوغیان درواز و اگر نام برند بر حسن خوبی چنین نام بود شایان درواز بس دیدن ساده اما دلربای چی سحر از این سیاه چشمان درواز دهاتی را خماری کرد یک عمر تماشای شما دوران درواز من یک نفر کتاب دوست به جوانان میگم که بخونن من همین جوانا چی ناراضیم همین تلفن‌های موبیلی بازی میکنن کتاب نمیخونن در وقتی ما کتاب نبی در پیش لمپه کتاب میخوندیم کتاب خونی را کتاب ای همه خوش طرز کتاب در جهان یار نیست در غم کزه زمان غم خور نیست هر لحظه از به گوشه تنهایی صد راحت است و هرگز آزار نیست جوانا بخونن که آینده ملت هم